و روز مرگ چو تابوت من روان باشد، گمان مبر که مرا درد این جهان باشد. برای من مگیری و مگو دریغ دریغ، و دوغ دیو درفتی دریغ آن باشد. جنازم چو ببینی مگو فراق فراق، جنازم چو ببینی مگو فراق فراق. مرا وصال و ملاقات آن زمان باشد. مرا به گور سپاری مگو ودا ودا، که گور پرده جمعیتی جنان باشد. فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر، فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر. غروب شمس و قمر را چرا زیان باشد؟ تو را غروب نماید ولی شروق بود، تو را غروب نماید ولی شروق بود. غروب شمس لحج و حبس نماید خلاص جان باشد. کدام دانه فرو رفت در زمین که نرست، کدام دانه فرو رفت در زمین که نرست. چرا به دانه انسانت این گمان باشد؟ کدام دل فرو رفت و پر بیرون نامد، ز چاه یوسف جان را چرا فغان باشد؟ ز چاه یوسف جان را چرا فغان باشد؟ تکبیر! الله اکبر! الله اکبر! دهان چو بستی از این سوی آن طرف بگشا، دهان چو بستی از این سوی آن طرف بگشا. که های هوی تو در جو لامکان باشد، که های هوی تو در جو لامکان باشد. فریاد ای چیاب ز تو نامدار رفت، فرمانده بزرگ و شهی تاجدار رفت. از این جهان فتنه ناپایدار رفت، صاحب سنان ز معرکه و کارزار رفت. سرلشکر و امیر چیاب و تخار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. تابید و قد کشید ز دامان روزگار، نام و نشان گرفت به نیروی اقتدار. رزم آورید و صد شب خون کرد بے شمار، زیر لوای سبز جهادی وطن شعار. با آرمان دین و وطن استوار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. صد جنگ و صد نبرد و هزاران شب و سحر، صد رخنه و هزار شکست و بس شرر. صد دام و صد کمین و صد دامگه گذر، زیری هزار راکت و هاوان سر به سر. حقا که با اراده و با کارزار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. مردی که با صلاح و قلم دیده باز کرد، مردی که با جهاد علم کرد و راز کرد. مردی که با رشادت آن روز در چیاب، دستی امید و مهر و رفاقت دراز کرد. مردی که صاحبی سخن و اقتدار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. نسل نخست جنگ و جهاد و ترانه ها، آزاد مرد سنگر و دشت و کرانه ها. فرمانده سلاح و سنان و نشانه ها، آوای راستین زمان و زمانه ها. جنرال با نشان و معارف شعار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. هیهات ای چیاب امیرت به خواب رفت، هیهات ای چیاب امیرت به خواب رفت. والی و امنشینی وزیرت به خواب رفت. صاحب مقام و مردی دلیرت به خواب رفت. صد داد و صد دریغ بشیرت به خواب رفت. از مکتب و معارف دین پاسدار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود.
امروز طالقان و چیاب سوگوار شد، امروز طالقان و چیاب سوگوار شد. آن جایگاه پارینه ها داغدار شد، حسرت نصیبی بام و در اندیار شد. آن جنب و جوش درگاه و دروازه خار شد. مردی که شاهزاده و ام شهسوار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. دنیا به کس نمانده و کس پایدار نیست، رفتی و می رویم کسی را قرار نیست. دنیا به کس نمانده و کس پایدار نیست، رفتی و می رویم کسی را قرار نیست. از مرگ نیستی قدمی هم فرار نیست، زین سرنوشت هیچ کسی اختیار نیست. عامر بشیر مردی ادب بود و یار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. فریاد کن چیاب امیرت بشانه است، فریاد کن چیاب امیرت بشانه است. تیری قضا به پیکری خونین نشانه است. فریاد کن که قامت دیروز و دینت با سوی خانه ابدیش روانه است. عامر بشیر مرد غرور و وقار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. یا رب غریق رحمت خود کن امیر ما، یا رب غریق رحمت خود کن امیر ما. یا رب تو درگذر ز همه خرد و گیر ما، یا رب به حق خونی شهید و اسیر ما. ماندم به خاک پیکر عامر بشیر ما، میراثدار جمله شهیدی دیار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. یا رب به حق رزم و جهادی گذشته ها، یا رب به حق رزم و جهادی گذشته ها. یا رب به حق آن همه یاران رفته ها، یا رب به حق آن همه یاران رفته ها. یا رب به روح آن همه در خون نشسته ها. حساس سوگنامه ای دارد نوشته ها، حساس سوگنامه ای دارد نوشته ها. بر روح مرد خفته که امروز کار بود، بر روح مرد خفته که امروز کار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. روحش شاد، خاطراتش گرامی بود. فریاد ای چیاب ز تو نامدار رفت، فرمانده بزرگ و شهی تاجدار رفت. از این جهان فتنه ناپایدار رفت، صاحب سنان ز معرکه و کارزار رفت. سرلشکر و امیر چیاب و تخار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. تابید و قد کشید ز دامان روزگار، نام و نشان گرفت به نیروی اقتدار. رزم آورید و صد شب خون کرد به شمار، زیر لوای سبز جهادی وطن شعار. با آرمان دین و وطن استوار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. صد جنگ و صد نبرد و هزاران شب و سحر، صد رخنه و هزار شکست و بس شرر. صد دام و صد کمین و ز صد دامگه گذر، زیری هزار راکت و هاوان سر به سر. حقا که با اراده و با کارزار بود، مردی که نامداری همه روزگار بود. مردی که با صلاح و قلم دیده باز کرد، مردی که با جهاد علم کرد و راز کرد. مردی که با رشادت آن روز در چیاب دشتی امید و مهر و رفاقت دراز کرد. مردی که صاحبی سخن و اقتدار بود،
مردی که نامداری همه روزگار بود. نسل نخست جنگ و جهاد و ترانه ها، آزاد مرد سنگر و دشت و کرانه ها، فرمانده سلاح و سنان و نشانه ها، آوای راستین زمان و زمانه ها، جنرال با نشان و مال شعار بود، مردی که نامداری همه روز کار بود. امر خریدار